سنم چطور شده؟ خوب شده. کلی سر این خریدایی که واسط میکنم وقت میذارم ها. این چطوره؟ آره این یکی خیلی خوشگله. خدا رو شکر بالاخره از یکیش خوشت اومد. خوشگله نه؟ آره قشنگه. چرا داری از اون میپرسی؟ آخه اون چه میدونه؟ بابا من گفتم به حال زود داداشم. برگردین بشینیم با هم دیگه فیلم ببینیم. از خونه برادر اخلاقه. جانم برادر جان، سلام علیکم. علیک سلام کوثر. من سمیرا هستم. شمایی خواهر؟ حالت چطوره؟ من خوبم کوثر جان. داشتی چی کار میکردی؟ دارم مقدمات عروسی سنمو فراهم میکنم. مقدمات عروسی رو فراموش کن. چی؟ چی گفتی؟ گفتم مقدمات عروسی رو فراموش کن. سنم نمیتونه با وسیم ازدواج کنه. خواهر این دیگه چه شوخیه؟ الان این شوخی ها بدشگونه.